سپاس خدای را که پدید آورنده کوه ها و دریاها و اشجار است و خالق آسمان ها و ماه و خورشید و ستارگان. خدایی که شب و روز را مقرر ساخت و پرندگان و چرندگان و چهارپایان و وحوش را به خدمت آدمی درآورد و نعماتش را در دل بذر و خاک و آب نهاد تا بکاریم و بخوریم و شکر او کنیم. اینها آیات قابل رؤیت خداوندی یگانه اند که شریک ندارد و خالق عوالم نامری است، از عالم ملکوت تا عوالم غیب و برزخ و دوزخ و بهشت، و هموست صاحب یوم الحشر